من یه برنامه‌ای دارم. ببین تا دقیقه 60 پرسپولیس با یه دونه بزن. از 60 تا 80 یه دونه دیگه و از 80 تا بعدم یکی دیگه. نوراللهی مهری دروازه میفرسته. سید جلال حسینی گل توی دروازه. سید جلال حسینی قیصر فوتبال ایران. یعنی میشه تا 70 یه دونه بزنی؟ تو لفظ بیا، حالا لفظ بیا ایشالله میزنی. واقعا جای اونایی که نرفتن استادیوم خالیه، چون الان 2 گل بعدی رو نمیتونم ببینن از استادیوم. ولی فضای اسپورت میبینه. آره این هم هست. خود علیپور عالی عبور کرد. خود علیپور رو به بیرون. گل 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 برای پرسپولیس. بشار رسن. یه رو مونده بازی تموم بشه. ما گل سوم هم میتونیم بزنیم. دو هیلیا گل گل برای پرسپولیس. گل قدیم نشا. چه خبر ورزشگاه آزادی؟